سلام، حامد میرهاشمی هستم. میخوایم یه دیوار پروسیجورالی که احتمالاً مشابهش رو تو اینترنت دیدید با هودینی بسازیم. اول یه ذره بزرگتر کنم این صفحه نتورک رو. اینجا کلیک راست یا حتی تب اگر بزنیم جو رو بنویسیم، دبل کلیک کنیم وارد جئومتری یا ساپ میشیم. برای شروع یه کرو میذارم که میشه این پایه آجرایی که میخوایم روی این دیوار بچینیم. کرو که انتخاب کنم، دوباره یه ذره کوچیک کنیم اینو. اینجا اسکیپ رو بزنم میرم تو حالت ویو، دو رو بزنم میرم تو تاپ ویو. حتی اینجا هم میشه با این دکمه ها هم این کار رو کرد، پرسپکتیو و تاپ و شورتکاتش هم جلوش نوشته. وقتی کرو انتخابه، اینتر رو که بزنم میتونم کرو دستی بکشم. میذارمش رو حالت نربز، یه خط نرمی به من بده و کلیک میکنم تا 5 متر. خوبه. اینتر رو که بزنم این انتخاب میشه. اگر اف رو بزنم میتونم ادیتش کنم، یعنی میره تو حالت ادیت که اینجا هم شورتکات داره. یه باگی هم داره که اینا میفتن رو هم یو آی ها، ولی اف رو بزنم میره رو حالت ادیت. فعلا برای شروع همین خوبه. میام اینجا حالا اسکیپ رو بزنم برم رو حالت ویو، دوباره یکو میزنم برم تو پرسپکتیو. حالا یه لاینی میسازم اینور، تبو میزنیم، لاین رو مینویسم، اینتر میزنم. بریم رو خود لاین که لاین رو ببینیم. میخوام این خط چیده بشه رو بخشای مختلف این لاین. درسته؟ یه تب میزنم، یه ریسمپل میزنم. من نقطه هام روشنه، اینو خاموش کنم نقطه ها رو نشون نمیده. روشن میذارم که نقطه ها رو ببینیم. این نقطه آبیا نقاطیه که روی این لاین دارم. ریسمپل چی کار میکنه؟ من اینو به لاین رو به ریسمپل وصل میکنم، ریسمپل رو روشن میکنم. میبینید که توی این فاصله‌ای که نوشتیم، یعنی هر 10 سانت یه دونه خط گذاشته. سایز لاینمون 1 متره که این اومده هر 10 سانت یه دونه نقطه واسه ما گذاشته. اگر مثلا اینو بکنم 2 متر، دوباره این هر 10 سانت یه نقطه واسه ما میذاره که با نقطه اول الان باید 21 پوینت داشته باشیم. کلیک وسط رو روی نود نگه دارم، میبینیم که نوشته 21 پوینت. یه پریمیتیو کم که خود اون خط است. یک نودی هست به اسم کپی تو پوینت. اینجا اگه مختصرم بنویسید اینور کاملشو واسهتون میاره، اول اون حروفو. کپی تو پوینت، اینتر میزنیم. اینا رو بذار یه ذره جابجا کنم که کمتر اشتباه گرفته بشه. این لاین رو میدم به ورودی اول و کرو میدم به ورودی، یعنی کرو میدم به ورودی اول، لاین رو میدم به ورودی دوم. میبینید که نسبت به تعداد نقطه هایی که اینجا داشتیم این لاین رو برای ما چیده. یه همچین ریسمپلی به این نودم میدم. آلتو میگیرم میکشم، کپی میکنه ازش، وصلش میکنم به این خط. یه همچین تعدادی هم اینجا الان نقطه داریم. حالا در نهایت میخوام یک آجر بسازم که فعلا مینویسم باکس. این سایزش خیلی بزرگه، در حال حاضر کوچیکش کنم 1/10 که دکمه وسط موس نگه دارم میتونم اینجوری جا بجا کنم. یه ذره هم کوچیکترش کنم. یه دونه دیگه کپی تو پوینت میارم، تبو میزنم، کپی تو پوینت رو مینویسم، اینتر میزنم، میاره واسم. این نقاط رو وصل میکنم به ورودی دومش، خود باکس رو وصل میکنم به ورودی اول. انتخاب میکنم، میبینید که این نقطه ها رو خاموش کنم که اذیت نکنه.
به تعداد هر پوینت که ما اینجا داشتیم الان یه دونه باکس داریم. حالا این باکس ها رو میگم الان جلوتر. باکس ها رو میخوام یه ذره جابجاتر شبیه آجر بچینیم. اینا رو یک مقدار فاصله بدم و اینجا در بیارم اونی که میخوام. یک نودی هست به اسم، نقطه هاشو ببینیم، به اسم گروپ بای رنج. اونو وصل میکنم به اینجا، انتخابش میکنم، تمپلیت نه، خودش رو انتخاب میکنم و اینجا میذارمش روی پوینت. خودش دیفالت روی پریمیتیو بود. الان اینایی که ضرب شده یعنی ما سلکت کردیم، انتخابش کردیم. من میخوام یکی در میون انتخاب کنم. این پایین یه ذره اینو من بزرگتر کنم. این پایین نوشته سلکت 1 از 1. من میگم 1 از 2. میشه یکی در میون. این نقطه زرده الان انتخاب شدن توی این گروپ هم بنویسیم. چه بنویسیم هاف پوینتس. خب یه جی‌آر‌پی هم بذارم که مخفف گروه باشه، بعداً قاطی نکنیم با چیزای دیگه، بتونیم راحت تر انتخابش کنیم اگر خواستیم. خب حالا میام یه دونه نود اسپلیت میارم، وصلش میکنم به این مسیر، انتخاب میکنم. اگر من توی این نود اسپلیتم اینجایی که نوشته گروپ انتخاب کنم، این گروهی که اون بالا ساختیم رو سلکت کنم، اون نقطه ها رو به ما میده. از خروجی اول این گروه رو به ما میده، از خروجی دوم اونایی که تو این گروه نیستن رو به من میده. یعنی من یه نال بیارم فقط جهت این که ببینیمشون. این ورودی اول کپی میکنم، این خروجی اول، اینم خروجی دوم. وقتی اینو انتخاب میکنم این نقطه هاست، وقتی اینو انتخاب میکنم اون یکی نقطه هایی که اینجا نبودن. اینجا رو نگاه کنین، ببینین عوض میشه. پاکش کنیم چون نیاز نداریم اون حالا فعلا. یه همچین چیزی هم دوباره این ور میخوام بسازم. دوباره این ورم همینو کپی کنم بذارم اینجا، اون این که میخوایم در میاد. اینجا هم دوباره همون اتفاق افتاد دیگه. ورودی اول نقطه زرد میاد، از خروجی اول نقطه زرد رو میبینیم، خروجی دوم نقطه آبی رو. حالا اینجا میام یه اینو فعلا وایو نگر میدارم، این حالت قیچی میشه، میکشم رو خطا، ول کنم جدا میشن. حالا کاری که میخوام بکنم یه کپی تو پوینت بذارم اینجا، یکی دیگه بذارم اینجا. بیام بگم که نقاطی که توی این خروجی اول این اسپلیت داشتیم به این وصلن، نقاط خروجی دوم اسپلیت به این کپی تو پوینت. حالا این به این وصل، اینم به این. یعنی روی این نقاط این خطا اسپان جنریت شن، ساخته بشن. روی این ورودی این خط انتخاب که میکنم همچین چیزی میشه. دوتاشو انتخاب میکنم، آلتو میگیرم، از خروجی یکی از اینا میکشم پایین، این نود مرجو به من میده. این میشه این حالتی که تقریبا شبیه چیدمان آجر در میاد. حالا اگر اینو نیاز نداریم انتخاب میکنم، دیلیتو میزنم. اگر من اینو به این نود وصل کنم یه همچین شکلی میده. پوینت ها رو خاموش کنم و سایزشو یه همچین چیزی که شبیه آجره به من میده.
فقط یه مشکلی هست اینجا، میبینین خط آجرها صافن. آجرها میان بر اساس نرمال این پوینت هایی که ما اینجا داریم. بذارین ساده ترش کنیم. بر اساس این نقاطی که اینجا ما داریم، آجرها میان بر اساس نرمال اینا چیده میشن. چون ما نرمالی به اینا ندادیم، اینا همه صافن و آجرها کاملا صاف چیده شدن. اگر من بیام کرو رو یه ذره جابجا کنم، یعنی بیشتر کروش بدم، اشکالش بیشتر دیده میشه. این چجوریه؟ در واقع باید آجرها صاف روی این کرو چیده، یعنی با مسیر این کرو آجرها هم باید بچرخن. چیکار میکنی برای اینکه این مشکل حل بشه؟ یه توضیح روی این نقطه ها بدم اول که چی کار میخوایم بکنیم. گفتم نرمال بهش ندادیم دیگه، میخوایم چیکار کنم؟ میخوام نرمال رو بر اساس این کرو بهش بدم. ما یه چیزی داریم به اسم تنجنت، یعنی اگه با اینجا حساب کنیم، این نقطه‌ای که اینجاست تنجنتش میشه یه همچین چیزی. این یکی نقطه تنجنتش میشه همچین چیزی. خب من گفتم این باکس، این باکس ما بر اساس نرمال چیده شده دیگه. حالا اگر من بیام بگم که نرمال مساوی تنجنته، پس تنجنتمون باید قاعدتاً بر اساس این خط چیده بشه بره جلو. یه ذره اینجا جا باز کنم. یک نودی هست به اسم پلیفریم که این کار رو برای ما انجام میده. اینجا تنجنت رو واسه هم محاسبه میکنه، نرمال رو نمیخوام. میام میگم تنجنت اون، یعنی در واقع نرمالمون که اتریبیوت نرمال n توی هودینی، یعنی اتریبیوت شناخته شده است. خود هودینی پیشفرض اینو میشناسه به عنوان نرمال. میگم که تنجنت نرمالمون همون تنجنتمونه. انتخاب که میکنم، اگر اینجا نرمال این نقطه ها رو روشن کنم، میبینید که بر اساس این خط چیده شدن دارن میرن جلو. حالا اینجا چه اتفاقی میفته؟ تا حالا باکس ها به سمت روبرو بودن، الان باکس ها به سمت این خط کشیده میشن. اگر من اینو انتخاب کنم، اینا رو هم خاموش کنیم، نقطه کنیم، این صحنه رو میبینیم که خب باید اینجا جهت رو که اینجوری داده بودیم و اینو بدیم 1/10، اینو بدیم 2/10، اینم 1/10 کنم که بیت بشه. این اتفاق میفته دقیقاً بر اساس کرومون. حالا ما هر چقدر کرو رو جابجا کنیم، دوربینو میارم بالا که بهتر دیده بشه، هر چقدر این کرو رو جابجا کنیم، باز آجرها بر همون اساس چرخیده میشن. مشخصه دیگه. و جالبیش هم اینه که هرچی میکشیم ببین آجر اضافه میشه. هر جوری من بکشم نسبت به اون شکل دیوار اون شکل میگیره. این تا این بخش کار، این بخش سادهش بود. حالا یه لول میخوام جلوتر برم. دیوارم ببین الان منظم چیده شده. میخوام دیوار بر اساس این نقطه ها، یعنی این نقطه هایی که با این ریسمپل ساختم رو به صورت رندوم یک مقدار بالا پایین کنم. یه مقدار فاصله هاشون انقدر منظم نباشه، متفاوت باشه، و بعد سایز اونو بگیرم بدم به ردیف آجرها. و همینطور دوباره اینجا فاصله اینا رو روی این خط یه مقدار عقب و جلو ببرم و این آجرها که بعداً اضافه میشن، این آجرها نسبت به فاصله این دیوارا سایزشون تغییر کنه.